از حال و هوای این شبان بخوام براتون بگم، شرمندگی ربابه. شرمندگی حضرت عباس از بچه ها. شما بچه دارید؟ یه چیزی رو بخوان نتونی جبران کنی، نتونی اون کار رو انجام بدی، چجوری میشه حالت؟ کاش میشد اینقدر آب نه، لااقل یک قطره شده لب علی از کرد. من این آبو میبردم به خانم رو با میدادم تا بدون شیرخانهش رو سیر کنه. خیلی هم علاقه به حضرت علی اصغر داره. خیلی علاقه به حضرت علی اصغر. واقعا آب یه دستم برای بچه های حسین به حضرت علی اصغر میگفت. رباب مربوطی علی از بس که اتش رو بوده تا به تب تو، فرقی نبود میان روز و شب. گیرم که پر از شیر شود سینه من، نیروی مکیدن نبود. لالای شب مهتاب، لالای دلان میتاب، لالای کمی آروم تر